चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह मेरे खुदा मेरे खुदा. مامان چرا اینجایین؟ اسکندر پسرم با ایزا تماس بگیر. من بهش گفته بودم که واسه خرید میریم بیرون، ولی هنوز نیومده. پسرم میدونی که وجیه و سمر دارن میان. منم میخوام هر چه زودتر اتاقشون رو آماده کنم. باهاش یه تماس بگیر. باشه تماس میگیرم، نگران نباشین. صدای گوشیش که از اینجا میاد. بیا اینهاش. تو کجا بودی؟ بله مامان، با من تماس گرفتیم. دخترم کجا موندی؟ بهت نگفتم که واسه خرید باید بریم؟ مامان فردا بریم، امروز حالم خوب نیست. فردا میریم. آیزا من از صبح منتظرتم. اون وقت تو میگی فردا بریم؟ بهتون گفتم که امروز نمیتونم برم. یه خورده درک کنین. فردا میریم دیگه. همیشه من مقصر میشم. این پیش ویدیو رفته بود؟ ناراحت به نظر میرسید. آره من ازش میپرسم که چه اتفاقی افتاده. نه پسرم تو بمون، خودم حرف میزنم. شهناز خانم، شما از یه خانواده محترمین. ما هم خانواده شما رو خیلی خوب میشناسیم و دخترتونم که ماشاءالله صورت زیبایی داره. واسه همین من آصف رو با خودم آوردم تا بتونن همدیگر رو ببینن و اگه خواستن با هم حرف بزنن، بعدش ببینیم چی صلاحه. حرف بزنه؟ مامان چیه؟ چی شده؟ دخترم. اسپریت کجاست؟ پسرم زود بیارش. باشه دخترم آروم باش. باشه آروم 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 تر آورد برات. بیا. حالت خوبه؟ خاله خیلی ببخشید، برای جلسه اول همینقدر کافیه. ما تازه همو دیدیم، یکم بهتره بیشتر همدیگه رو بشناسیم. میخوام زمان داشته باشیم که آقا آصفم بشناسیم. آها، میخواین در موردمون تحقیق کنین؟ نسبت به خانواده‌مون شک و تردید دارین؟ نه نه نه، منظور دانیال اصلا همچین چیزی نبود. پس منظورش چی بود؟ ببینین شهناز خانم، پسرم آمریکا درس خونده، اونجا تجارت خیلی خوبی هم داره. دخترتون اولین دختریه که واسش انتخاب کردم و میدونم که دخترتون نامزدیش به هم خورده. ببخشید. از دیدنتون خوشحال شدم. من یه تماس مهم دارم، باید برم. ببخشید. تماس مهم داره؟ پاشو آصف، ما هم بریم. ما هم بیکار نیستیم که اینجا بشینیم. ناز و اداشونو ببین. علاوه بر این که دختریشون آسم داره و نامزدی قبلیش هم به هم خورده، باز میخوان در موردمون تحقیق کنم. بریم. واقعا که
وقتی منو رسوند خونه بهم گفت که اون بهم علاقه. اون بهم گفت که منو دوست داره و میخواد با هم ازدواج کنه. پس ویدا اون دختریه که دانیال خیلی وقت میخوادش. اون عشق ویدا بود که نذاشت دانیال احساسات و عشق منو ببینه و حسشون کنه. من باهاش حرف میزنم. کیه؟ عزیز دلم، دخترم، چرا گریه میکنی؟ خدا رو شکر که چهره واقعیشون تو همین جلسه اول واسمون رو کردن. گوش کن، اونا اصلا لیاقتت هم نداشتن. واقعا مامان، اونا لیاقتمو نداشتن یا من لیاقت اونا رو؟ مامان شما دیدی این دنیا آدماش چقدر بدن؟ دیدین چطور مثل آینه خودمونو به خودمون نشون میدن؟ منظورت چیه دخترم؟ چی میخوای بگی؟ مامان، شما یه دختر خوب و پاک دامن و فقط به خاطر بیوه بودنش قبول نکردین. حالا فکر کردین خدا داستان شکست دخترتون رو مثل راز نگه میداره؟ رافه، حرف از کجا به کجا میبری آخه؟ مامان، من کی باشم که اینا رو به هم ربط بدم؟ یه همچین حقایق تلخی رو خدا به همه نشون میده. خدا و پیامبرش دخترها رو خیلی دوست داشتن، به خصوص اونایی که تو بچگی یتیم و تو جوانی بیوه میشن. مامان، این ما هستیم که خیلی خودخواهیم و حق و حقوق اینا رو نمیفهمیم. خیلی طول نکشید مامان تا خدا تاوان کارمون رو بهمون داد. شما ویدا رو رنجوندین، امروز هم یکی دیگه دختر شما رو رنجوند. رافعه، چرا اینقدر مزخرف داری میگی؟ مامان، از خدا بترسین، اینا مزخرف نیستن. شما خودتون فکر کنین و بگین وقتی دخترتون برای بار دوم و سوم رنجید دلتون براش نمیسوزه؟ دستمو ول کن. تو که کلا عقلتو از دست دادی. حالا نوبت منه. 1000 بار بهت گفتم ولی انگار نه انگار. مامان، شما یه دختر خوب و پاک دامن و فقط به خاطر بیوه بودنش قبول نکردین. حالا فکر کردین خدا داستان شکست دخترتون رو مثل راز نگه میداره؟ رافعه، حرف از کجا به کجا میبری آخه؟ تا خدا تاوان کارمون رو بهمون داد. شما ویدا رو رنجوندین، امروز هم یکی دیگه دختر شما رو رنجوند. مامان، واسه صبونه نیومدین؟ حالتون خوبه؟ اصلا اشتها ندارم. پس چایی بخورین. من چایی نمیخوام. اگه میشه واسه یه چند ساعتی تنهام بذار، دیگه نمیخوام اذیتم کنی. داداش،
مامان حسابی از دستمون ناراحته. واسه چایی هم بردم نخورد. حتی قصد صبونه خوردنم نداره. چرا؟ از من چرا ناراحته؟ من که هیچ حرفی بهشون نزدم. داداش من هر بار حرفشو پیش کشیدم. تو نباید خودتو قاطی مسائل من میکردی رافع، اشتباه کردی. چرا داداش؟ مگه من و شما با همدیگه فرق میکنیم؟ شما به خاطر من حاضرین آرامشتون رو فدا کنین. اگه کسی یه کلمه بد به هم بگه شما اذیت میشین. پس من چرا نباید دردتون رو حس کنم؟ داداش من قول دادم که ازتون حمایت کنم و حالا شما خودتون جنگ محبت رو شروع کردین. اینکه چقدر تیر بخورین و چقدر قلبتون زخم بشه اینو دیگه به مرور زمان میفهمیم. ببین مامان الان به خاطر تو نگرانه، نمیخوام بیشتر از این نگرانش کنم، واسه همین راجع به من بهتره که باهاش حرفی نزنی. من توی زمان مناسب خودم باهاش حرف میزنم. متوجه شدی؟ کسی سعی نکنه دیگه منو قانع کنی. من به خاطر هیچ کسی قوانین خانوادم و رسوم و رویاهامو به هیچ عنوان تغییر نمیدم، فهمیدی؟ حتی اگه همیشه شما دوتا مجرد ببینی. من نه برای تو یه پسر معمولی میخوام و نه برای تو یه دختر معمولی رو انتخاب میکنم. منظور حرفمو فهمیدی؟ کسی سعی نکنه دیگه منو قانع کنه. من به خاطر هیچ کسی قوانین خانوادم و رسوم و رویاهامو به هیچ عنوان تغییر نمیدم، فهمیدی؟ حتی اگه همیشه شما دوتا مجرد ببینی. من نه برای تو یه پسر معمولی میخوام و نه برای تو یه دختر معمولی رو انتخاب میکنم. منظور حرفمو فهمیدی؟ तेरे मर जाने साई ते जिउंदियां नूं मार मुकावे बुक बुक पीवे खून जिगर दा ते मास दिला दा الو. به به، حالا دیگه برات غریبه شدیم. راستش ویدا همه چی رو بهم گفت. دیگه نمیخواد چیزی رو پنهون کنی و لطفاً دیگه واسه من بهونه نیار. اون یعنی همه چی رو بهت گفت؟ اون دوستمه دانیال. نه ببخشید معذرت میخوام. بی خیال. حالا بگو تصمیمت چیه؟ کی ازدواج میکنی؟ ازدواج؟ مامان من مخالفت کرده. چی؟ اما چرا؟ آیزا من اجازه بده حضورم بهت بگم. باشه تو نگران نباش. لازم نیست تو بیای اینجا. من و داداشم میای. شماها اینجا؟ آره دیگه، نمیتونیم بیای؟ باهاتون نسبتی نداری؟ خب عیادتت میای. نه من همینجوری پرسیدم. حتما بیاین، خونه خودتونه. قدمتون روی چشمم. باشه، دارم میرم بیمارستان. اونجا با داداش حرف میزنم، خبرشو میدم. خیلی خب باشه، خداحافظ.
ویدا، امروز سر کارم نرفتی؟ واقعا تو کارتو ول کردی؟ آره مامان، نمیخوام اونجا کار کنم. باشه، خودت میدونی. شما ازم ناراحتی؟ نه، چرا ناراحت باشه؟ دارم به این فکر میکنم که اینطور کار خوب و آدمای خوب و دیگه میتونی پیدا کنیم یا نه؟ مامان، من فقط کارم رو ول کردم، ولی دوستیم با آیزا که ادامه داره. دخترم، من که اصلا دلیل این تصمیم عجولانت رو نفهمیدم. آخه چه اتفاقی افتاد؟ چرا کار رو ول کردی؟ اینو بهم بگو. هیچی نشده. ویدا، من همیشه برات مثل دوست بودم، مگه نه؟ ما همیشه نگرانی‌ها و مشکلاتمون رو به همدیگه گفتیم. حالا چرا نمیگی؟ بگو دیگه مادر. من دیگه نمیخوام ازدواج کنم. هر چقدرم طرف خوب باشه بازم نمیخوام ازدواج کنم. ازدواج نمی کنی؟ دانیالو یادته؟ ازم خواستگاری کرد. چطور جرأت کرد این حرفو بهم بزنه؟ نمیدونم چطور تونستم چون فکری کنه. ویدا، خواستگاری؟ داداش، شما هم با من خونه دانیال میایین بریم؟ آیزا، به نظرم این مسئله کاملا خانوادگی. فکر میکنی دخالتمون درست باشه؟ داداش، این الان خوشحال کننده ترین و مهمترین مسئله زندگی دوستمونه و فقط ما میتونیم کمکش کنیم. آیزا، ممکنه مامان عصبانی بشه. اون الانشم به خاطر تو با دانیال خوب رفتار نمیکنه. من با مامان حرف زدم. داداش، من و دانیال فقط دوستای خوبی هستیم. من که نمیتونستم به زور باهاش ازدواج کنم. واسه این موضوع مامانو قانع کردم. شما هم قانع شید. اون نه از من ناراحته نه از دانیال. باشه. یه چیز دیگه واسه شوخی بگم. مامان خیلی از ویدا خوشش میاد. میگفت میخواستم این دختر ناز عروس من بشه اگه این وسط بحث دانیال نبود. من با دانیال تماس میگیرم و بهش میگم داریم میریم. نه نباید این کارو بکنی. به نظرم یه هویی بریم خیلی بهتره، چون خاله‌ام شک نمیکنه که نقشه داشتیم بریم اونجا. راستی داداش، قبل خونه دانیال باید خاله زینب و ویدا رو هم ببینیم. برای چی اونا؟ اول باید خاله شهناز رو راضی کنیم. نه واسه این نمیگم. اون دیوونه سر کار نمیاد. اونم باید راضی کنیم. آیزا، واسه این کار خودت برو، من نمیام. داداش، شما باید با من بیاین. شاید حرفتون رو قبول کنه. چرا حرفمون قبول کنه؟ اون خیلی بهتون احترام میذاره. نه، سرم شلوغه. داداش، اصلا هم سرتون شلوغ نیست. باید بیان. پاشین.
بریم. آیزا پاشین دیگه، بریم. دیر میشه. پسرم برای چی خودتو اذیت میکنی؟ میرفتم دکتر میآوردم. چی داری میگی عمو رحیم؟ من خودم دکترم، بعد دکتر برام بیاریم. پسر فکر کنم این زخمت خیلی دیر خوب بشه. بعضی زخما خیلی عمیقن عمو رحیم. راستش به این آسونی خوب نمیشه. اما لطفاً یه قهوه خوشمزه برام بیاریم تا اون موقع منم پانسمانم عوض میکنم. قهوه رو که براتون میارم، ولی به هم بگین آخه چرا دارین با خودتون این کارو میکنین؟ نه عمو رحیم، این زخم به خاطر یه تصادف کوچیکه. پسرم من که راجع به این زخم باهات حرف نمیزنم. لطفاً قهوه رو بیاری. چشم پسرم، میرم بیارم. عمو رحیم، به اون زخمایی که داری اشاره میکنی باید بگم فعلا خیلی معمولی هن. من میدونم که با گذشت زمان نه تنها خوب نمیشن، بلکه این زخمها عمیق‌تر هم میشن. من دیگه نمیخوام ازدواج کنم. هر چقدر طرف خوب باشه بازم نمیخوام ازدواج کنم. ازدواج نمی کنی؟ دانیالو یادته؟ ازم خواستگاری کرد. چطور جرأت کرد این حرفو بهم بزنه؟ نمیدونم چطور تونستم چین فکری کنه. اینو ببین، خیاط دوباره لباس منو خراب کرده، در حالی که تو بهش گوشزد کرده بودی. اما ببین مامان، من هر دفعه بهش گوشزد میکنم ولی میدونی که اصلا نمیفهمه. رحیم بابا. بله خانم جان. قهوه رو واسه کی میبری؟ حالا آقا خوب نیست، واسه همین خواستم قهوه ببرم توی اتاقشون. چرا؟ مگه چی شده؟ خانم کوچیک، شما دوباره آقا رو ببرین بیمارستان. اون بهتون نمیگه، ولی من دیدم زخمش به جای اینکه خوب بشه داره بدتر میشه. آقا داره درد میکشه. داداش که به من چیزی نگفتن. آخه آقا کی درداشو گفته؟ خانم جان، شما حواستون باشه.
دانیالم بهتر میشه. اما بازم در مورد ازدواج دانیال و ویدا با همدیگه هم نمیتونین زن و دوشو قانع کنین. مامان، خاله شهناز خیلی مهربونه. هیچ وقت رو ما زمین نمیندازه. مطمئنم. آیزا، اون فقط تو مسئله تو مهربون بود که اونم شما تصمیم گرفتین تمومش کنین. باز شروع کردی؟ دختر دیوونه، الان دارم بهت میفهمونم. آبجی شهناز خیلی زن سنتی و سرسختیه. واسه همین تو مسئله ویدا هیچ وقت کوتاه نمیاد. باشه، شاید حرف منو قبول نکنه، ولی حرف شما رو قبول میکنه. چی؟ چی میخوای بگی؟ مامان، شما هم با ما بیاین. نه دخترم، منو وارد این ماجرا نکن. این مسئله مادر و پسره. آها، یعنی الان دیگه دانیال و پسرتون نمیدونی؟ فقط تو حرف اونو پسر خودتون میدونی؟ حالا لازم نکرده به هم حرفای احساسی بزنی. بذار فکر کنم. مامان کجاش فکر داره؟ فقط حاضر بشین بریم. آیزا، اینقدر عجول نباش. دخترم بذار یکم فکر کنم، بعدم لازمه که با بابات مشورت کنم. مامان، الان لازم نیست همه جزئیاتو به بابا بگی. در ضمن اون کی ما رو از رفتن به اونجا منع کرده؟ بازم دخترم باید بهشون بگیم. آخه ویدا و مامانش هم از این وصلت راضی نیستن. فقط نباید که آبجو شهناز رو راضی کرد. خاله شهناز راضی بشه. راضی کردن اون دوتا با خودن. این موضوع خاله بازی نیست آیزا که تو برنامه ریختی. من اول باید با بابات حرف بزنم و قبل رفتنم باید با آبجو زینب حرف بزنم. اما مامان، خاله زینب چرا؟ اول خاله شهناز راضی بشه. آیزا، اون مادری دختره، باید در مورد وصلت دخترش باش صحبت کرد. فهمیدی؟ هیچی نشده بابا. داداش، تبتون خیلی شدیده. باید چند روزی بیمارستان بستری بشین. به حرفم گوش بدین. تو چت شده دختر؟ موضوع نگران کننده نیست. بیمارستانم لازم ندارم. من فقط چند روزی پانسمان نکرده بودم، برای همین یه ذره عفونت کردم. آره، واسه همین عفونت هم الان تبتون انقدر بالاست و حالتون بده، مگه نه؟ تو نگران نباش، من خودم دکترم، میدونم چی کار کنم. باشه؟ بی خیال شو لطفا. پس دلتونم درمان کنین. تلاشمو که میکنم. خودت خوب میدونی درمان دل دست یه دکتر نیست، بلکه دست زمان هست. همین. ولی تلاشمو میکنم. والا با توجه به رشته تحصیلیتون اصلا نمیدونم چی میتونین درس بدین. آقا، همه درس ها رو میتونم درس بدم. ریاضیم هم خیلی خوبه. شما یه شانس به من بدین، خواهش میکنم. خودم رو بهتون ثابت میکنم. راستشو بخوای من به یه منشی نیاز دارم و حتی میخوام میزشو تو اتاق خودم بذارم. نظرت چیه؟ چی گفتین؟ شما مجردین دیگه.
فکر کنم مجرد بود. چرا رفت؟ الو. بله آیزا، تو اومدی خونه ما؟ باشه من الان خودمو میرسونم. خدافظ. ببخشید خانم، خیر باشه. تنهایی دارین از کجا میان؟ تنهایی جایی نرین، میدونین که شرایط خیلی بد شده. ما هم بیکاریم، اگه کاری داشتی میتونیم به ما بگین خانم. قسم میخورم که ما پسرای خوبی هستیم، میتونیم حرفمون بهمون رو اعتماد میشنوی؟ کنیم. یه جوابی بدین دیگه خانم. به چشم همسایگی که حق یه سلام علیک که داریم مگه نه؟ راستش ما سرمون خلوته، اگه کاری داشتین بهمون خبر بدین بان. هر کاری داشتین حتما بگین، هر روز همونجا میشینیم. بهمون گوش بدین دیگه. ای بابا محل نداد که. گند زدی داداش. चाहत तू मेरी पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह।